7 برای دیگران الگوی خوبی باش. آمین. Be a good example to others. تیتوس 2:7 برای دیگران الگوی خوبی باش. آمین. Be a good example to others. تیتوس 2:7 برای دیگران الگوی خوبی باش. آمین. تیتوس 2:7 برای دیگران الگوی خوبی باش. آمین. Be a good example to others. Titus 2:7. تیتوس 2:7 برای دیگران الگوی خوبی باش. آمین. Be a good example to others. تیتوس 2:7 برای دیگران الگوی خوبی باش. آمین. برای دیگران الگوی خوبی باش. تیتوس 2:7 برای دیگران الگوی خوبی باش. آمین. خداوندم شکرت که ما کنار هم هستیم. خداوندم شکرت که میتونیم فرزندای خوبی برد باشیم. خداوندم شکرت که ما میتونیم الگوی خوبی برد باشیم. خداوندم شکرت که ما میتونیم برات فرزندای بهتری باشیم. خداوندم هر کس که نمیتونه آیه‌شو بگه خداوندم تو بهش آیه رو یاد بده. خداوندم ازت میخوام که تو برای همه خاص باشی. خداوندم آمین. سلام بچه. داشتم یکم ورزش میکردم که برای سفر امروزمون آماده باشم. بچه ها زریبری برام یه سوال فرستاد این هفته. من بهش گفتم که وقتی بچه ها اومدن بهشون میگم که با هم راجع به سوالت فکر کنیم. زریبری سوالش این بود که خاله پگاه منی که کوچیکم چطوری میتونم برای خدا کارهای بزرگی انجام بدم؟ بچه ها زریبری دوست داره برای خدا کارهای بزرگی انجام بده. ووهو! شما چطور؟ شما هم دوست دارین برای خدا کارهای عظیمی انجام بدید؟ من به زریبری گفتم که سفر این هفته برای ما داستانی داره که به جواب این سوال کمک میکنه. زریبری آماده‌ای بریم سفر؟ بله منم آمادم. خاله متا خاله پگا گفت که بزرگ و کوچیک مهم نیستا. منم میتونم کارهای بزرگ برای خدا انجام بدم. میتونم. البته که میتونی زریبری. ما توان هر کاری رو در عیسی مسیح داریم. آمین. زریبری چی کار میکنی؟ چی کار میکنی؟ خاله پگا دهنم درد گرفت. خاله پگا گفت اندازه که مهم نیست ولی باید قوی باشم اگه میخوام کار بزرگ انجام بدم. پس یه ذره ورزش کنم. اگه بتونم اینو بردارم میخوام قوی ترین زرافه دنیا بشم. سنگینه. آره تازه میخوام دندونامو قوی کنم. نکن این کارو. ایگو چی شد؟ خوبی زریبری؟ خوبه الان بیام. بچه‌ها فکر میکنم که زریبری باید داستان امروز رو ببینه. شما هم با ما نگاه کنید ببینیم که ما چطوری میتونیم کارهای بزرگ برای خدا انجام بدیم. زریبری آماده اید بریم سفر کلام؟ 1 2 3 پاشو بریم دست هم رو بگیریم. 1 2 3 آماده ایم بریم با هم به سفر. خدا حقیقت هست دوستم می‌داره. کلام او زنده است به من راه و یاد میده.
بریم سفر آیات یاد بگیریم دعا کنیم نزد خدا دست هم رو بگیریم دست هم رو بگیریم 1 2 3 یکی بود ولی تنها نبود. کلام خدا بیکار نبود. مصر پر شده بود از مردم اسرائیلی. فرعون جدید از این موضوع نگران بود که آدمای قوم اسرائیل خیلی قدرتمند بشن. پس اونها رو به بردگی کشید و با اونها خیلی بد رفتار کرد. فرعون دستور داد که همه نوزادای پسر اسرائیلی رو بکشن. مادری پسر نوزادش رو توی یه سبد گذاشت و اون رو به آب رودخونه سپرد. خواهر این بچه از دور مواظب برادرش بود. دختر فرعون داشت تو رودخونه حموم میکرد. اون بچه رو پیدا کرد و تصمیم گرفت که پسر بچه رو نگه داره. خواهر بچه که تا اونجا اون رو تعقیب کرده بود به اونا پیشنهاد داد که مادرشون تو نگهداری بچه کمک کنه. دختر فرعون اسم بچه رو موسی گذاشت. بچه‌ها، موسی بزرگ شد. یه روز اون یه مرد مصری رو دید که یه اسرائیلی رو کتک میزد. موسی عصبانی شد و فرد مصری رو کشت. بعد به شهر مدیان فرار کرد و در اونجا به مدت 40 سال چوپانی کرد. موسی مشغول نگهداری از گوسفنداش تو کوه حوری بود که صدای خدا از وسط یه بوته آتیش اومد. قوم من در مصر در حال اذیت شدنه. ای موسی، من تو رو انتخاب کردم تا اونا رو آزاد کنی. موسی با گریه زاری گفت من نمیتونم. خدا بهش قول داد و گفت من کمکت میکنم. عصاتو بنداز رو زمین. موسی همین کارو کرد. عصا یهو به مار تبدیل شد. وقتی دوباره اونو برداشت تبدیل به عصا شد. خدا گفت دستت رو داخل لباست ببر. موسی هم همین کارو کرد. بعد به دستش نگاه کرد و پوست دستش مریض شده بود. وقتی دوباره اون کار رو انجام داد دستش خوب شد. خدا گفت این رو به فرعون نشون بده. موسی گفت آخه من نمیتونم خوب صحبت کنم. خدا گفت بهت میگم که چی بگی. برادرت هارون هم میتونه به تو کمک کنه. بالاخره موسی پیش فرعون رفت تا درباره آزادی قوم اسرائیل با اون صحبت کنه. زریبری میدونم که ورزش کردن شما رو قوی میکنه ولی اینطوری واسه خدا کارای بزرگ انجام نمیدین. نه زریبری، دیدی که موسی در حالی که داشت بره ها رو نگهداری میکرد خدا اونو صدا کرد و کارهای عظیمی از طریق اون انجام داد. دیدی چطوری چوب موسی مار شد؟ چطوری این کارو کرد؟ خدا بود زریبری. خدا از طریق تک تک ما کارهای بزرگی میتونه انجام بده. فقط باید به اون ایمان داشته باشیم و بهش گوش بدیم. منم میخوام مثل موسی از خدا اطاعت کنم. قال مزا خیلی خوبه زریبری. میخوای برای ما دعا کنی؟ بله. خب باید از خدا بخوای که بهت کمک کنه و از اون اطاعت کنی و برای خدا کارهای عظیم انجام بدی. خدای مهربون، مرسی که همیشه کمک میکنی. من خیلی دوست دارم به حرفات گوش کنم. لطفاً بهم کمک کن. میخوام کارهای بزرگی برای تو انجام بدم خدا جون. به نام پرجلال عیسی مسیح دعا میکنم. آمین. آمین آمین آمین. آمین. آفرین زریبری، چه دعای قشنگی کردی. بچه‌ها آماده اید با هم یه سرود بخونیم؟ پاشید بریم با هم یه سرود بخونیم. خیلی درد. خدایم عظیم قوی و قادر است نیست کسی
My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing that he cannot do. The mountains are his, the rivers are his, the stars are his handiwork too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing that he cannot do. خدایم عظیم، قوی و قادر است، نیست کسی مانند او. خدایم عظیم، قوی و قادر است، نیست کسی مانند او. کوه‌ها را ببین، دشت و دمن را، ستاره‌ها را آفرید. خدایم عظیم، قوی و قادر است، نیست کسی مانند او. مانند او، مانند او. آفرین زریبری، چه زیبا دعا کردی. بچه ها، خدا میخواد که من و شما برای او کارهای عظیمی انجام بدیم. بریم با هم آیه امروز رو یاد بگیریم. لوقا 16:10. در چیزهای کوچیک امین باش تا چیزهای بزرگ به تو داده بشه. Luke 16:10. Whoever can be trusted with very little can also be trusted with big. کیمیا جان سلام، این آیه رو برای ما میگی لطفاً؟ بله خاله. سلام بچه ها. لوقا 16:10. در چیزای کوچیک امین باش تا چیزای بزرگ به تو داده بشه. آفرین کیمیا، آفرین بچه ها، بیاین با هم دعا کنیم. خدای بزرگ، مرسی که حتی مایی که کوچیک هستیم برای تو کلی ارزش داریم. به ما قدرت بده و ما رو قوی کن که برای تو کارهای بزرگی انجام بدیم. به نام عیسی مسیح دعا میکنم. آمین. آمین آمین آمین. بچه ها، خدای ما قوی ترینه. پس ایمان داشته باشیم که در او شما هم قوی هستید. تا دفعه بعد، خداحافظ بچه ها. وایسین یادم رفت، آیتون رو برای ما بفرستین بچه ها. یادتون نره بفرستین.